مکتوب‌های استاد عینی جزئی از تاریخ پرحادثه ملت ماست. مکتوب‌های عینی افشاگر راه پرشیب و فراز و ناهموار مردم تاجیک در جاده تاریخ سازی است. مکتوب‌های استاد عینی بیانگر تلاش‌های بی‌دریغ او در جاده دولت سازی نوین تاجیکان است. سامیان عزتمند، حالا شما از بخش خوانش ادبی مکتوب‌های استاد عینی را با نویسندگان و اندیشمندان همزمانش با چهره‌های علم و ادب تاجیک که در تهیه، تحریر، برگردانی و نشر آن کارمندان انستیتوت زبان و ادبیات به نام رودکی اکادمی ملی علم‌های تاجیکستان، ادبیات شناس انزورت ملکزاد و گلبهار عثمانова سهم گذارند. در قرائت هنرپیشه خلقی تاجیکستان نورالله عبداللهیف شنوید. با ابوالقاسم لاهوتی جواب عینی به مکتوب لاهوتی 18 ماه 4 سال 39. رفیق عزیز محترم لاهوتی، مکتوب 7 اپریل نوشته تان را بعد از تاشکند آمدنم گرفته خواندم و امروز موفق شدم که جواب نویسم. مصلحت من درباره بیتی یا بر رخ من نمی شود باز عموماً بود. در آن وقت من نه از عریضه تویغون و نه از گپکاوی دیگران خبر نداشتم، لیکن عموماً می دانستم که هنوز در ذهنیت یک قسم آدمان باقی مانده های اخلاق فیودالی، بورژوازی و میده بورژوازی برقرار است. هنوز در مسئله های اجتماعی اثر ناتوانبینی شخصی خود را بروز می دهند و هنوز آدمانی هستند که شهرت خود را نه با کار خود بلکه با بدنام کردن آدمان مشهور تأمین کردنی می شوند. سبب این بود که من آن مشورت را داده بودم. عریضه تویغون و مسئله رحیم چنان که خود نوشته اید تهمت محض است. شما و من در این کار بسیار سخت مقابله کرده بودیم، اما برویدا به صفت سکرتری سکه گفته خود را کرده بود. اگر زنده باشند برویدا و رحیم هاشم هم چیزی را که من و شما میگوییم تصدیق خواهند کرد. وقتی که برویدا از کار گرفته شد و شما به استالین آباد آمدید، من از سمرقند ایستاده به شما خط کردم که رحیم از کار سیوز گرفته شود و خودی شما هم البته در همین فکر بودید و شما در آن سفرتان بهار سال 1935 رحیم را نه تنها از کار سیوز حتی از کاتبی ژورنالی برای ادبیات سوسیالیستی هم گرفتید. این گونه فکت‌های تاریخی از خاطر هیچ کس نمی برآیند. اکنون 2 کلمه درباره سفر مادر خالده. من وقتی که برای وی تا مسکو بلیط گرفتم به شما خط نوشتم، اما تلگراف ندادم، زیرا در خط شما خواندم که هنوز بچگانتان درست صحت نیافتند و خودتان هم هنوز بیماردار می باشید. در دل خود گفتم اگر خط پیش از ورود اینها به مسکو رسد اینها یارمندی کامل خواهند دید و اگر نرسد با تلگراف تشویشی بر زیاد ندهم. از تلگراف رفیقه هم معلوم شد که به شما مهمانند. من در این باره به شما و محترمه بانو تشکری صمیمانه اظهار میکنم و از این خصوص که در وقت تشویشمندی شما و عائله‌تان یک تشویشی بر زیاد زم کردم عذر میخواهم. حالا در خانه خودم هم خانبان، هم بچه بردار و هم اجرا کننده همه کارهای دیگری خانه می باشم. بر بالای همه این کارها دیروز خبر گرفتم که در 23 اپریل سیزد دوم نویسندگان ازبکستان می شده است و اشتراک من لازم بوده است. نمیدانم خانه را و بچه ها را به کی سپرده به تاشکند می روم. یک خدمتگار زن هست، اما او هم کر و هم گونگ. یک خدمتگار مرد هست، اما مرد است. البته مثل من در خانه نشسته، خصوصا در نبودن من قراولی نخواهد کرد. 2 کلمه از احوال هوا. این سال در سمرقند بهار برخلاف عادت و قیاس بسیار بد آمد. 6 و 8 اپریل هوا خنک شده، میوه های سردرختی را سبک کرد. از 9 اپریل گرمی سر شد. در 13 و 14 اپریل گرمی هوا در اول پگاه پیش از برآمدن آفتاب به 20-22 رسید. 15 گرمی
به 2 درجه فرآمد. شبانه باد سخت و باران سرد سر شد. در تاشکند باد بعضی درختان را با ریشه‌اش کنده پرتافت. 16 از نیمه شب در سمرقند برف سر شد. تا پگاهی برف‌هایی که آب نشده مانده بودند یک وجب غفصی داشتند. درجه حرارت در 0 بود. 17 درجه گرمی به 2 برآمد. اما آفتاب نشد. باران مانوگیر دوام کرد. امروز هم که 18 است بارانی سرد میبارد و شمالی سرد میوزد. با محترم بانو سلام. بچگان را میبوسم. با سلام و احترام عینی. خبرهای ناز، همین گونه مژده‌های فرهنگی در نامه‌های استاد عینی سرشار است و استاد عینی در نامه هم درباره وضع معیشی و حالت عیش و عشرت خانوادگی صحبت نمی‌کنند. هر یک نامه استاد صدرالدین عینی یک کشفیات تازه علمی است. درباره اهل علم، درباره استعدادها صحبت میکنند، درباره کشفیات‌ها صحبت، درباره تاریخ خلق تاجیک صحبت میکنند. صدها بار ما باید این نامه‌ها را خوانده و بزرگی استاد صدرالدین عینی ایمان بیاوریم، باور حاصل کنیم و خودمان تحقیقات‌های درباره عینی نویسیم. هر یک نامه‌ای که استاد صدرالدین عینی نوشتند، هر یک بیان کننده یگان پهلوی مهمی حیات استاد عینی بوده است. نامه های سرنوشت ساز و تاریخ ساز ملت. نامه های اصالت آفر و آرمانگرای ملی. نامه های خودشناسی و خودآگاهی ملی. نامه های افتخار برانگیز و هویت ساز استاد بزرگ صدرالدین عینی. رفیقان قدردان، در دنیا هیچ دولتی و خلقی نیست که مانند دولت و خلق تاجیک اهل علم و ادبیات را به این درجه حرمت، غمخواری و قدرشناسی کند. با ابوالقاسم لاهوتی 30 ماه 4 سال 39 سمرقند. رفیق عزیز لاهوتی، چنان که در مکتوب آخرین خود نوشته بودم، برای سیزد نویسندگان ازبکستان به تاشکند رفتم. امروز که 30 اپریل است، از آنجا به خانه آمدم که مکتوب 16 اپریل نوشته اتان را پاچتچی آورده مانده بوده است و شافیار هم در نبودن من از مسکو آمده بوده است. من از مکتوب و از شافیار تفصیلات سفر رفیقم را شنیده از شما و رفیقه بانو بسیار منتدار شدم و از آنجا که سفر وی در وقت پریشانی شما روی داده است، هرچند که این گونه احوال برای دوستان سبب خجالت نیست، خجالتمند شدم. حرکت‌های شرمگینانه خواهرتان را شما به آداب تاجیکی حمل کرده اید، لیکن از کدام جهت که باشد به این درجه رسیدن شرمگینی شرم‌آور است. برای به شما خوب فهماندن احوال خصوصی یک واقعه این سال روی داده را عرض می کنم، البته محرمانه و خود او نشنود. زمستان دسته کنسرت ازبکستان به سمرقند آمد که سرداری آنها حلیمه خان مشهور بود. بچگان به سرداری خواهرتان خواستند که به کنسرت رفته خوانش حلیمه را شنوند. من برای خریدن 5 بلیت به تئاتر رفتم که بلیت ها یک روز پیش از آمدن حلیمه فروش شده بوده است. من شاید برای به دست درآوردن بلیت یارمندی رساندگویان به دیرکتور تئاتر مراجعت کردم. دیرکتور گفت برای تماشابین عمومی یگان جای فروشی هم نیست، اما من می توانم که از لاجه سویت شهر به شما 2 جای مجانی به پول دهم. البته من راضی شدم و او برای 2 جا از لاژ خط داد. این 2 جا را در بین 5 کس تقسیم کردن ممکن نبود و این چنین 2 بچه خردسال را به لاژ حکومتی برآوردن هم مناسب ننمود. بنابراین خودم شخصا خواهرتان را گرفته بردم و بچگان را در نوبت دیگر وعده داده راضیشان کردم. ما رفتیم. در لاژ غیر ماها کاتب کمیته اوبلاست سمرقند، کاتب کمیته شهری و رئیس اجرایی اوبلاست بود. در وقت تماشا با ما و آنها غیر از واخوری عادی و احوال پرسی سری زبانی دیگر چیزی در میان نگذشت.
اما در آخر تماشا دیرکتور تئاتر آمده به من معلوم کرد که بعد از تماشا یک مجلس چاینوشی می شود که در آنجا حلیمه خان هم راهبران آبلست خواهند بود و خواهش کرد که من هم باشم. من راضی شدم. اما از بس که دری درآمد لاژ به زال وسیع سردی استراحت گشاده می شد، درون زل تماشا با نفس آدمان گرم شده بود و در هر بار درآمده برآمدن آدمها از آن در جریان باد به عمل می آمد. خواهرتان قدر سرما خورده احوال خودش را بد حس کرد و خواست که برای آن مجلس چای نماند. من بعد از تماشا در زال استراحت به دیرکتور سرماخوری رفیقم را عذر آورده برای مجلس چای ایستادن نتوانستنم را معلوم کردم. او عذر مرا با کمیته آبلستی پارتیا گفته است. کاتب که یک شخص اروپایی بسیار با نزاکت بود، شخصا پیش ماها دویده آمده دوباره ایستادن مرا خواهش کرد. من خواهرتان را نشان داده بیماری او را عذر آوردم. او شخصا از وی شما چگونه بیمار شدید گفته پرسید. او همچنان که در پیش شما کرده است چشمش را به زمین دوخته چیزی نگفت. شما می دانید که یک شخص اروپایی به این گونه معامله چیها خواهد فکر کرد و نیز شما می فهمید که من در اینجا به چه حالی شرمندگی افتاده باشم. اما در حقیقت او بیمار شده بود که بعد از آن تماشا با انگینه و اسلجنه آن 1 ماه بستری شد. نه تنها او، من هم گریپ شده 15 روز درد کشیدم. این احوال در زندگی شده نیست. اما در جواب احوال پرسی کاتب چیزی نگفته چشم به زمین دوخته ایستادن نابخشیده نیست. درباره قبول نکردن یارمندی پولی شما را همین قدر عذر می آورم که در حقیقت او به پول احتیاج نداشت. زیرا پیش از به سفر برآمدن او من به خیال اینکه سیوز پوتیافکا به پول کرا را می دهد برای خرج علاوگی 1000 سوم تیار کرده بودم. بعد از آنکه سیوز پوتیافکا را به من فروخت و پول راه را هم نداد، من مجبور شدم که همه چیزهای درکاری را در 2 روز تهیه کنم. بنابراین در تنگی افتادم، لیکن با کدام مشکلی باشد هم به اراده عینیانه تهیه کردم. بلیت او و شوفیر را تا مسکو گرفتم. برای خرج راه به او 1500 سوم پول نقد دادم و خرج شوفیر را برای بازگشت و مسکو تعیین کردم. خواهرتان شخصا هم قدر پول داشته است، گرفته بود. بنابراین او ناترسانه از مسکو برای بچگان یک تگی لباس هم خریده فرستاده است. شوفیر هم به پول احتیاج نداشت. احتیاج نداشتن او از این هم معلوم است که از مسکو برای آشنایانش از پول من به او دادگی به 220 سوم چیزهای تکنیکی خریده است. احوال تنگ مادی خود را که عرض کرده بودم در عرفه به سفر برآمدن خواهرتان بود. اما وقتی که من برای سیزد به تاشکند رفتم، از آنجا قارون شده برگشتم. 2700 سوم برای چیزهای از من به مطبعه دادهش اوزگیز به من داد. برای چاپ شده برآمدن مکتب کهنه من در زبان ازبکی، نشریات ادبیات بچگانه ازبکی 675 سوم داد. ژورنال روسی و ازبکی ادبی ازبکستان از پارچه های در سال گذشته چاپ کرده اشان 1500 سوم به من فرستاده بوده است که من در 21 اپریل گرفتم. از غیر اینها مرگ سودخور جلادان بخارا را ازبکان به مطبعه دادند که در همین نزدیکی می براید و از این 2 کتابچه 2-3 هزار سوم به من می رسد. با کمیته جوبیلیی نوایی دگوار بسته بودم که از روی آن معاهده تا 8 می به من 2000 سوم می فرستاند. در تاجیکی چاپ 4 آدینه برآمده است که باید در نزدیکی پول وی را فرستانند. حکایت یتیم را در آخر می تمام می کنم که از روی معاهده از وی 2400 سوم به من می رسد. همه اینها به من نشان می دهند که من قارون شدم و قارونی خود را در عمل هم نشان دادم که برای همه اعضای عائله 13 متر مرکزیت خریدم و به خواهرتان تلگراف کردم که اگر احتیاج دارد با تلگراف خبر دهد و به او پول فرستانم. حالا در وقت کوفتگی چند روزه سفری تاشکند و بیدارخوابی راه به همین قدر کفایت می کنم. تشویش هایی که به شما و محترم بانو به مناسبت سفر خواهرتان روی داد عذر می گویم و برای تکلیف یارمندی های مادیتان عرض تشکر و اظهار منتداری می کنم.
درباره شعرها نوشتن را در نوبت دیگر می‌گذارم. با سلام صمیمانه رفیقانه عینی. سامعان عزتمند، یادرس می‌شویم که شما از بخش خوانش ادبی مکتوب‌های استاد عینی را با شخصیت‌های بزرگ زمانش که دارای اهمیت مخصوصی علمی و ادبی‌اند در قرائت هنرپیشه خلقی تاجیکستان نورالله عبداللهیف از رادیوی فرهنگ شنیدید. در تهیه و پیشنهاد گفتار سهم گذاشتند صلاح‌الدین نورزاد و لطفیه قربانова. انجام خوانش ادبی شاد و مسرور باشد. عمری عینی از برای خلق صرفی خامشو، خلقی ما را دفتری عینی شهادت نامشو. عمری عینی از برای خلق صرفی خامشو، خلقی ما را دفتری عینی شهادت